من برات جادو کردم، برات دعا کردم، خیلی کارا کردم، اما جادوهای من روی تو اثر نداشت. من مطمئنم که با قدرت جادوت اون مال من میشه. منم مطمئنم ناراحتی تو و عذاب توی دلت فریدو به سمت تو میکشونه. کافر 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 ہوئی، تو راه سخت تر رو انتخاب کردی. فرید انتخاب من نیست، سرنوشت من. احتمالاً لازم باشه خودتو فراموش کنی. کی میخواد خودش یادش بیاد؟ توی هر نفسم اسم فریدو فریاد میزنم. تو کافر میشی. حتی اگه توی عشق فرید کافر بشم قبولش میکنم. الهه یا آتش بهم رحم کن، سختی هامو ازم دور کن. من تمام دنیا जादू सर चढ़ बोले तो से को चुप को. من جادو کردم، حتی طلسم سوزوندم. هر کاری که جهان گفت کردم، هر کاری. عشق میں کافر کافر. واقعا دختر عجیبی هستی. من عجیب نبودم، یه دختر عادی بودم. به خاطر عشق تو اینجوری عجیب شدم فرید. یادته بهت گفتم که طلسما کاری میکنن که فرید بیاد پیشم؟ خب فرید پشت در بود. فرید اومده؟ آره، به خاطر قدرت طلسما بود که اومد پیشم دیگه. एक तेरी चाहत है मौला और एक मेरी चाहत है। मैंने बहुत चाहा कि वो हो जाए जो मेरी चाहत है और खुद को सुपुर्द न कर सका उसके जो तेरी चाहत है। तो तूने थका दिया मुझे उसमें जो मेरी चाहत है। मेरे मौला मैंने नाफरमानी की उससे जो तेरी चाहत है। فایده جادوی من چیه؟ ها؟ فایدهش چیه؟ چی میتونم به بقیه بدم؟ چی کار میتونم براشون بکنم وقتی دستای خودم خالی مونده؟ از کافر شدن توی عشق چی نصیبم شد؟ از کافر شدن توی عشق چی نصیبم شد؟ عشق میں کافر عشق میں کافر کافر میں عشق میں کافر کافر. مادر و پدرجان،
دارم میرم خونه اقلیما. इश्क का जावा तू सर चढ़ बोले तो उसको चुप कौन कराए वो तो बन जाए تو منو دوست نداشتی. تو فقط عاشق خودت بودی. تو فقط از من استفاده کردی. من برای تو فقط یه وسیله بودم. یه وسیله‌ای که بتونی باهاش درسا رو شکست بدی. فقط همینو بس. من دیگه تصمیممو گرفتم. فرید لطفاً به حرفم گوش کن. من بدون تو میمیرم. من نمیتونم زندگی کنم. من عاشقتم فرید. من بدون تو میمیرم. فرید من عاشقتم. لطفاً منو ببخش دیگه. میدونم راه رسیدن به تو اشتباه بوده. من هر کاری که از دستم برمی اومد کردم. خواهش میکنم بهم گوش کن. من برای رسیدن به تو هر کاری از دستم برمی اومد کردم. خواهش میکنم فرید منو ببخش. خواهش میکنم. تو برای من وسیله نبودی. باور کن هر کاری کردم برای رسیدن به تو بوده. تو بزرگترین هدف زندگیمی. من عاشقتم فرید. بهم گوش کن فرید. به پات میافتم. فرید منو ببخش و بهم یه فرصت دیگه بده. خواهش میکنم. عشق تو منو دیوونه کرده. منو کافر کرده. فرید منو ببخش. خواهش میکنم. به پات میافتم. هر کاری بگی میکنم. باشه منو ببخش. به پات میافتم فرید. بهم گوش بده. اقلیما پامو ول کن. نه اول باید منو ببخشی. اقلیما چی کار میکنی؟ نه چی کار داری میکنی؟ اقلیما تمومش دیگه کافیه. بیا با من باید بیا بریم. منو ببخش فرید. سلیمه من دارم میرم بیرون. باید کاری انجام بدم. من اشتباه بزرگی کردم. مسیر اشتباهی رو رفتم. کاش همون موقعی که برای ازدواج رفتیم دادگاه متوجه اشتباه هم می شدم. اما اشتباه دیگه ای هم داشتم. و اون اشتباه این بود که اونطور که باید اقلیما رو نمی شناختم. خیال می کردم دوستم داره. زمانی که پیشم اومد من شرایط خوبی نداشتم. و خب من تصمیممو گرفتم. دخترم پیش شما زندگی میکنه. خودم همه هزینه هاشو میپردازم ولی من دیگه با اقلیما زندگی نمیکنم. نه چی داری میگی؟ نه اینا مدارک طلاقه. شما پسرای پولدار همتون مثل حمید ازدواج میکنین و طلاق میگیرین. من اونو واقعا دوست داشتم خاله جون. خواستم زندگیمو باش بگذرونم. اما چیزایی که شما بهش یاد دادین اشتباه بود. اون توی منجلابی گیر کرده که ازش نمیتونه بیرون بیاد. کاش کمک کردن به بقیه رم یادش میدادی.
ای کاش یادش میدادین که چطوری یه نفر رو دوست داشته باشه. اون موقع فکر کنم دیگه به جادو هم نیازی نبود. فرید لطفاً بمون. آقا سامی بدش به من. زود باش. بیا. آقا سامی چی کار میکنی؟ کار درست رو دارم میکنم. بگیرش عزیزم، بگیرش. این دختر کوچولو رو بگیر. این خونه رو نه انسان که خرافات اداره میکنه. اونا خدا رو قبول ندارن، ایمانشون ضعیفه. به خاطر همینم اسم نوامو امان میذارم. تو خیلی خوبی. لطفاً این دختر کوچولو رو به آدمای با ایمانی بده و بهشون بگو که فقط یه خدا هست. به این دختر معصوم، به این بچه پاک بگو که پاداش، مجازات، زندگی و مرگ همه چیز دست خداست. خوشی و غم همه چی در اختیار خداست. حالا ببرش. نه آقا سامی نمیذارم این کارو بکنی. برو گم شو. تو بهم سیلی زدی؟ ای کاش خیلی وقت پیش این سیلی رو زده بودم تا این اتفاقا نمی افتاد. عزیزم یه لطفی به من بکن. به این دختر معصوم نگو که یه وقت اسم مادرش اقلیما بوده. بهش نگو که اسم مادر بزرگش سلیمه بوده. به این دختر معصوم نگو مادر و مادر بزرگش به جای ایمان به خدا به جادو و طلسم باور داشتن. بهش نگو. حالا میتونی ببریش. آقا سامی اون با تو زندگی میکنه. ببرش. آقا سامی ببرش. نه نبرش. چی کار میکنی من؟ اقلیما دخترم. تقصیر توه. مامان زندگیمونو برگردون. جادوگونو برش گردون. زندگی دخترتو نابود کردی. تقصیر تو. با اون جادوی مسخره باید برش گردونی. به خاطر خرافات تو. برادرم از خونه رفت مامان. خواهرم از خونه انداختن بیرون. فرید منو از زندگی انداخت بیرون. من زندگی ما میخوام. زندگیمونو درست
درست کن مامان، زندگیمونو درست کن. حالا میخوای چی کار کنی؟ هر دوتا دختر رو طلاق گرفتن، دوتا دختر رو برگشتن خونه پیشه. تو همه چیز رو نابود کردی مامان، نابود. خرافات تو تمام خوشبختی ما رو گرفت، تمامشو. من فریدا میخوام، بهم درش گردون مامان همین الان. من فریدا میخوام، فرید. زندگیم نابود شده، فریدا میخوام. فرید دخترمو برد، دخترمو برد. من فریدو میخوام، دخترمو میخوام، زندگیمو میخوام. جانمو خراب کرد. خدای بزرگ، من در مقابل تو بی ارزش تر از اونم که دستمو بلند کنم. خدای من یه گناهکارم، من خطاکارم، یه گناهکار که انتظار رحمت و مهربونی تو داره. فکر میکردم اثر جادو بوده، اما تو رحیم و بخشنده ای. تو از لطفت به من کم نکردی خدایا. منو زیر بارش رحمتت قرار دادی. آره خودت منو ببخش. اما من فکر میکردم این اثر جادوه. تو گناهام گیر کرده بودم، داشتم گناه میکردم و تکرارش میکردم. خدایا گناهامو تکرار میکردم. خدایا خدایا من کافرم، منافقم. خدایا ازت طلب بخشش میکنم، لطفاً منو به خاطر گناهانم ببخش. تو رحمان و رحیمی خدایا منو ببخش و توبه‌مو قبول کن. من گناهکارم خدایا. ذهن بیمار من نسلمو نابود کرد. تا ابد شرمنده بچه هامم. خدایا شرمنده بچه هامم. منو ببخش یا رحمان و رحیم. تو بخشنده ای. علاقه تو به مخلوقاتت 70 برابر علاقه مادر و به بچه هاشونه. خدای بزرگ با رحمت خودت همه گناههای منو بشور. خدای بزرگ گناههای منو ببخش و منو مورد لطف خودت قرار بده. من گناهکارم، لطفاً منو ببخش خدایا. خدایا التماس میکنم گناههای منو ببخشی. خدایا منو ببخش.
منو ببخش خدایا، گناهامو ببخش. بهم لطف کن خدایا، بهم رحم کن خدایا، لطفاً گناهامو ببخش خدایا. من گناهکارم، خیلی گناه کردم خدایا. لطفاً به بچه هام آرامش بده، لطفاً به بچه هام آرامش بده خدایا. به خاطر گناه های من مجازاتشون نکن خدایا. خودم و خانوادم و به تو میسپارم. خدا آقا سامی خدا هیچ وقت منو نمیبخشه. سامی خدایا گناهامو ببخش، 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 گناهامو ببخش. خدایا برای اقلیما صبونه درست کردی؟ آره. خودم بهش میدم. مراقب باش که یه وقت اونو نریزی، چون حالا اقلیما اعمال و رفتارش دست خودش نیست. فرید چیکار؟ دارم باهاش حرف میزنم. با پیرمرده گفت که دختر کوچولومو دفن کنم، اون وقت عروسکم برمیگرده پیشم مامان. آره گفت فریدم برمیگرده. یعنی برمیگردم. اونا برمیگردن دیگه، نه؟ ها؟ بهم بگو که برمیگردن. آره میان.
ستایی دارم خوشحال زندگی میکنی. آره راستی این تلیسمه رو برای دخترم درست کردم. آخه خیلی خوشگل و مهربونه، برای همینم یه وقتی چشم میخوره و اون وقت زندگیش بد میشه. نباید چشم بخوره که، برای همینم اینو درست کردم که بزنم اقلیما سر عقل بیا، سر عقل بیا دخترم. اینو برای دخترم درست داری چی کار میکنی؟ نه دست نزن، یه نفر اونو ازم دور کرده. الان وقتشه که جادو کنم. باید جادو کنم تا دخترم پیشم برگرده و با هم زندگی کنیم. مگه نه؟ ما باید با هم زندگی کنیم، باید پیش هم باشیم. اقلیما اینا هیچ کاری نمیکنن دخترم. ولش کن، این مال دخترمه، بهش دست نزن. این مال دخترمه، بهش دست نزن، مال دخترمه. باید جادو انجام بدم، باید جادو کنم که برگرده پیشم. باید برگرده پیشم. آره باید برگرده پیشم. मेरा मुश्क तू ही आईना तू ही रूबरू मेरा इश्क तू मेरा मुश्क तू ही आईना तू ही रूबरू तेरे नाम से जुड़ जाए तो मेरा नाम हो या बदनाम हो मैं जो दिन कहूँ तो तेरा दिन चढ़े मैं कहूँ तो फिर तेरी शाम हो ماما نباید اون رو بسازنی. ماما بایستا نباید اون رو بسازنی. سب کن. فرید چجوری برگرده پیشم؟ دخترم چجوری باید برگرده پیشم؟ مامان نکن، تو همه رو سوزوندی دیگه एक तेरी चाहत है मौला और एक मेरी चाहत है. मैंने बहुत चाहा कि वो हो जाए जो मेरी चाहत है और खुद को सुपुर्द न कर सका उसके जो तेरी चाहत है. तो तूने थका दिया मुझे उसमें जो मेरी चाहत है. मेरे मौला मैंने नाफरमानी की उससे जो तेरी चाहत है, मगर तू ही है जो बख्श दे मुझको वो जो मेरी चाहत है. क्योंकि होना तो वही है जो तेरी चाहत है. نو که میاد به بازار کهنه میشه دل آزار. مادر بزرگ داره به خاطر نوه پدر بزرگو ول میکنه. عالیه؟ نه اینطور که میگین نیست. پدر بزرگش هم قراره هفته بعد بیاد. بله عزیزم معلومه. از الان که دلم برای ایمان خانم تنگ شده. عزیزم همه این بچه رو دوست دارن. معلومه، چرا نداشته باشن؟ فرید دیگه داره دیرمون میشه. خداحافظ عزیزم، مراقب خودت باش. خدا نگهدار. خداحافظ.
تصمیمم احساسی نبود. بعد از فکر کردن این تصمیم رو گرفتم. یه بار فریدو از دست دادم. دوباره این اشتباه نمی کنم. عشقی نیست که توی شرایط سخت و دشوار طرف مقابل رو ترک کنی. عشق یعنی با هم بودن برای همیشه. از حالا همه مشکلات و همه چیزمون مال همه. قبوله؟ بلیط رزرو کردی یا خودم بکنم؟ خدا بهت قدرت بده عزیزم. خوشبخت و سلامت باشی. خیلی بیا بشی.